برای شروع کار ابتدا یک حلقه جادویی میبافیم به هر روشی که میبافید و 3 زنجیره میزنیم به عنوان اولین پایه بلند. میایم درون حلقه 2 پایه بلند میبافیم که با 3 تا زنجیره میشه 3 پایه بلند. 2 زنجیره میزنیم، ادامه میدیم درون حلقه 3 پایه بلند میبافیم و 2 زنجیره میزنیم. این الگو باید 4 مرتبه تکرار شه. من 2 بار بافتم، 2 بار دیگه هم تکرارش میکنم. 3 پایه بلند میبافم و 2 زنجیره فاصله. 1 بار دیگه تکرارش میکنم. 3 پایه بلند، 2 زنجیره فاصله. در آخر نخ حلقه رو کامل میکشم. روی زنجیره سوم شروع رنج میام 1 پایه بست میزنم به این صورت و 1 زنجیره نخ رو اینجا کاتش میکنم. به این صورت ما 1 مربع کوچیک رو تشکیل دادیم. من سعی میکنم این نخ اضافه رو بیارم روی زنجیره که اینجا بافتم تا نخ این وسط قرار بگیره و موقع بافت رج بعدی راحت تر بتونم اون رو تمیزکاریش رو در واقع انجام بدم. برای شروع رج دوم موتیف گرنی با رنگ سبز میام بافت رو شروع میکنم و 3 تا زنجیره میزنم به عنوان اولین پایه بلند و همونجا درون حلقه 2 پایه بلند میبافم که روی هم بشه 3 پایه بلند. 2 زنجیره میزنم. همون فضا تکرار میکنم. 3 پایه بلند دیگه میبافم. 2 و 3. 1 زنجیره میزنم. پایه ها رها. درون فضای زنجیره‌ای بعدی میشم و تکرار میکنم. 3 تا پایه بلند میبافم. 2 زنجیره برای فاصله. توی همون فضا تکرار میکنم. 3 پایه بلند. این الگو رو ادامه میدم. 4 مرتبه تکرار میشه. 1 زنجیره میزنم. وارد فضای بعدی میشم. الگویی رو که بافتیم تکرار. برای رفتن به دسته بعدی 1 زنجیره و الگو رو ادامه میدم. به این صورت به آخر رج که رسیدم 1 زنجیره رو میزنم و میام روی زنجیره سوم شروع رج 1 پایه بست میزنم. 1 زنجیره و نخ رو کاتش میکنم. به این صورت باز میتونیم نخ رو یه خورده جلوتر بریم اضافه نخ رو تا توی رج بعدی بتونیم راحت اون رو بگیریم. برای شروع رج سوم با رنگ کرم که رنگ زمینه اصلی بافتمون میشه میایم بافت رو شروع میکنیم و 3 تا زنجیره میزنیم به عنوان اولین پایه بلند. همون الگوی گرنی رو تکرارش میکنیم. 2 تا پایه بلند دیگه کنارش میبافیم. 2 زنجیره برای فاصله و همون فضا تکرار میکنیم. 3 پایه بلند رو. 2 و 3. 1 زنجیره برای فاصله میزنم. وارد فضای تک زنجیره‌ای میشم و بافت 3 تا پایه بلند رو اینجا تکرارش میکنم. 1 2 و 3. 1 زنجیره میزنم. وارد فضای زنجیره‌ای گوشه میشم. ادامه میدم با 3 پایه بلند. 2 زنجیره. همونجا 3 پایه بلند رو تکرارش میکنم.
به این صورت. 2 و 3. باز میام یک زنجیره میزنم، در فضای تک زنجیره‌ای 3 پایه بلند میبافم. 2 و 3. یک زنجیره وارد فضای گوشه میشم، به این صورت بافت گوشه رو تکرار میکنم و اون رو کامل میکنم. به این صورت به آخر رج که رسیدم یک زنجیره و روی زنجیره سوم شروع رج یک پایه بست میزنم، یک زنجیره و اینجا نخ رو دیگه کاتش میکنم و نخ رو میبرم پشت بافت. 3 تا زنجیره‌ای که بافته بودیم لوپ نخ ها رو میگیریم و نخ اضافه رو میچرخونیم و به پشت بافت اون رو هدایت میکنیم و به این شکل. خب حالا میتونیم نخ های اضافه رو بچینیم. تمیزکاریش رو انجام میدیم. و نخ حلقه جادویی رو هم به همین صورت به این شکل توی بافت اون رو میچرخونیم. خب به این صورت ما موتیف گرنیمون رو بافتیم. اندازه موتیف گرنیمون رو داشته باشیم دوستان، این یک مینی موتیف حدوداً 7.5 سانتی متر، به 8 نمیرسه، 7 سانتی متر هست. از این مدل موتیف دوستان ببینید ما 8 تا از این مدل موتیف 7 تا عذر میخوام ما باید 7 تا از این مدل موتیف رو بافته باشیم و بیایم اون رو یه اتصال بدیم و ادامه کار. در ادامه بافت ما یکی از این موتیف ها رو میاریم، فرقی نمیکنه. ببینید این فضای گوشه هستش، این فضا رها میشه در اولین فضای تک زنجیره بعد از گوشه. ما میایم اینجا نخ رو دوباره وصلش میکنیم، با همون رنگ کرم ادامه میدیم. 1 2 3 زنجیره میزنیم به عنوان یک پایه بلند و همونجا 2 تا پایه بلند میبافم که روی هم بشه 3 تا پایه بلند. یک زنجیره میزنم، میام در فضای بعدی، فضای تک زنجیره‌ای بعدی 3 پایه بلند میبافم، یک زنجیره میزنم، در فضای زنجیره‌ای گوشه بافت گوشه رو ادامه میدم با 3 پایه بلند و 2 زنجیره، همونجا 3 پایه بلند دیگه می بافم. یک زنجیره میزنم، وارد فضای تک زنجیره‌ای بعدی میشم و 3 پایه بلند رو اینجا می بافم. یک زنجیره میزنم، وارد فضای تک زنجیره‌ای بعدی میشم، 3 پایه بلند رو هم اینجا می بافم. خب ببینید دوستان این یه قسمت بافتمون هست و در ادامه کار که به این صورت در اومد یک موتیف دیگر رو میاریم، میخوایم اتصال موتیف بعدی رو هم با هم بدیم. اینجا دیگه من زنجیره نمیزنم. ببینید موتیف بعدی هم به همون صورت، این فضای گوشه هست، تو اولین فضای تک زنجیره‌ای بعد از گوشه نخ روی قلاب وارد میشم و یک پایه بلند اینجا میبافم، کنارش 2 تا پایه بلند دیگر رو تکرار میکنم. 2 و 3. یک زنجیره میزنم، وارد فضای تک زنجیره‌ای بعدی میشم، 3 پایه بلند میبافم، یک زنجیره و در گوشه میام بافت گوشه رو تکرار میکنم با 3 پایه بلند
2 زنجیره، همونجا 3 پایه بلند دیگه میبافم. 1 زنجیره میزنم، وارد فضای تک زنجیره‌ای میشم، 3 پایه بلند، 1 زنجیره، فضای تک زنجیره‌ای بعدی هم 3 پایه بلند میبافم. زنجیره دیگه نمیزنم. ببینید به این صورت. حالا موتیف سوم رو میارم. این الگو رو دوستان تکرار میکنیم تا 7 موتیفمون به این شکل اتصال پیدا کنه. موتیف سوم رو هم دوستان فضای زنجیره گوشه کار ندارم، از اولین فضای تک زنجیره بعد از گوشه میام 1 پایه بلند که اتصال میدم و کنارش 2 تا پایه بلند دیگر رو بافت میزنم. 1 زنجیره میزنم، فضای بعدی 3 پایه بلند میبافم، 1 زنجیره، فضای گوشه تکرار میکنم با 3 پایه بلند، 2 زنجیره، 3 پایه بلند. به این صورت گوشه که کامل شد باز 1 زنجیره میزنم، فضای تک زنجیره بعدی 3 پایه بلند میبافم، 1 زنجیره، فضای تک زنجیره بعدی هم 3 پایه بلند میبافم. اینجا دیگه زنجیره نمیزنم. موتیف چهارم رو میارم، از اولین فضای زنجیره بعد از گوشه میام اتصال رو انجام میدم، 1 پایه بلند، 2 پایه بلند هم توی همون فضا کنارش میبافم، 1 زنجیره میزنم و به همین صورت دوستان شکل بافت رو ببینید به این صورت. خب این اتصال کار انجام میشه و 3 تا موتیف دیگه هم به همین صورت میایم اتصال اون رو کامل میکنیم. خب دوستان ببینید به این صورت من موتیف ها رو به هم اتصال دادم. دقت کنید که روی بافت به سمت ما باشه موتیف ها. بعد از 3 تا پایه بلند آخر که بافتم دیگه زنجیره نمیزنم، میام روی سومین زنجیره شروع رنج 1 پایه بست میزنم. حالا بافت رو میخوام ببرم جلوتر، پس میخوام بافت رو بیارم توی این فضای تک زنجیره‌ای. پس ادامه میدم، روی هر کدوم از پایه ها 1 بست میزنم. به این صورت روی زنجیره خود زنجیره رو میگیرم، تو فضاش نمیرم. 1 پایه بست شد. پس غیر از این 1 2 3 4 5 6 و هفتمی میام توی فضای تک زنجیره دوم 1 پایه بست میزنم. اینجا 3 زنجیره میزنم، کنارش 2 پایه بلند میبافم و 1 زنجیره میزنم، میرسم به فضای گوشه. در فضای زنجیره گوشه 3 پایه بلند میبافم. دستم خودکاری شده ندیدم، عذر میخوام. 2 زنجیره میزنم و همینجا 3 پایه بلند میبافم. 1 زنجیره میزنم، میام در فضای تک زنجیره بعدی 3 پایه بلند هم اینجا میبافم به این صورت. خب در ادامه حالا بدون اینکه ببینید بذارم اینجا خوب دیده بشه، چرخیده بافتم. خب ببینید به این صورت شد کار. حالا بدون این که بخوام زنجیره‌ای بزنم میام روی موتیف بعدی، اولین فضا رو رها میکنم، در فضای دوم تک زنجیره‌ای میام 3 پایه بلند هم اینجا میبافم، 1 زنجیره میزنم، در فضای زنجیره‌ای گوشه 3 پایه بلند، در واقع بافت گوشه رو تکرارش میکنم، 2 زنجیره همونجا 3 پایه بلند میبافم،
یک زنجیره میزنم و در فضای تک زنجیره بعدی تکرار میکنم 3 پایه بلند میبافم. خب اینجا دیگه زنجیره نمیزنم. ببینید دوستان، ما الان 2 تا قسمتش رو بافتیم، قسمت بعدی هم درست مثل همین بافته میشه بدون اینکه زنجیره بزنم. این فضا رها، موتیف بعدی اولین فضای تک زنجیره رها، در فضای تک زنجیره دوم الگو رو ادامه میدم با 3 پایه بلند، یک زنجیره. به گوشه که رسیدم بافت گوشه رو تکرارش میکنم. خب دارم دید داشته باشه. ببینید دوستان، به این صورت این قسمت رو هم مثل همین کامل میکنم و ادامه موتیف ها رو تکمیل میکنم. خب دوستان ببینید در ادامه پایان این رج شکل کارمون به این ترتیب در اومد. در آخر رج بعد از 3 تا پای بلند آخر بدون زنجیره روی زنجیره سوم شروع رج میام یک پایه بست میزنم. حالا میخوام با پایه بست کار رو برسونم به فضای زنجیره‌ای گوشه. پس روی هر کدوم از پایه ها یک پایه بست میزنم. 2 3 عضو میخوام قلابم عوض شد. 3 4 5 6 و درون فضای گوشه هم یک پایه بست. 7 تا بست دادم اومدم جلو. حالا بافت گوشه میرم اینجا 3 زنجیره به عنوان یک پایه بلند، همینجا 2 تا پایه بلند دیگه هم میبافم. 2 و 3 2 زنجیره میزنم توی همین فضا 3 پایه بلند میبافم بدون اینکه بخوام زنجیره بزنم. فضاها و پایه ها رها، میام روی موتیف بعدی در فضای زنجیره گوشه تکرار میکنم بافت گوشه رو با 3 پایه بلند، 2 زنجیره همونجا، 3 پایه بلند دیگه میبافم به این صورت. خب این شکل بافتمون هست دوستان. این الگو رو یعنی ما باید ادامه بدیم بدون اینکه زنجیره بزنیم. میایم روی موتیف بعدی تو فضای زنجیره گوشه 3 پایه بلند، 2 زنجیره، 3 پایه بلند و توی گوشه های دیگه هم به همین صورت این الگو رو ادامه میدیم. خب به این صورت این رج رو هم که به پایان رسوندیم، در آخر رج میام بست میزنم روی زنجیره سوم شروع رج. حالا با 3 تا بسته دیگه بافت رو میرسونم توی گوشه. روی 2 تا پایه هر کدوم یک پایه بست، در فضای گوشه هم یک پایه بست و اینجا 3 زنجیره میزنم به عنوان یک پایه بلند. کنارش 2 تا پایه بلند دیگه میبافم که رو هم میشه 3 پایه بلند. بدون زنجیره وارد فضای گوشه بعدی میشم. موتیف بعدی توی فضای زنجیره‌ای گوشه ادامه میدم 3 پایه بلند میبافم بدون زنجیره. موتیف بعدی تو فضای گوشه 3 پایه بلند و به همین ترتیب این الگو رو ادامه میدم. ببینید دوستان شکل بافت رو به این صورت توی هر کدوم از فضاهای زنجیره‌ای گوشه 3 پایه بلند میبافیم. خب به این صورت رج رو که به پایان رسوندم، در آخر رج روی سومین زنجیره شروع رج یک پایه بست میزنم. حالا برای رج پایانی این قسمت من میخوام اینجا رو ببینید دوستان 2 تا بست بزنم، بیام توی این فضا که بین 2 تا دسته هست بافت بزنم. پس 1 2 و در فضای بین 2 تا دسته هم میام یک پایه بست میزنم. 3 تا پایه بست دیگه زدم و اینجا هم 3 زنجیره میزنم. 3 تا پایه ها رو رها میکنم، میام توی فضای بین 2 تا دسته بعدی هم
یک پایه بلند میبافم. پایه ها رها، فضای بین دسته های بعد یک پایه بلند. پایه ها رها، فضای بین دسته بعد یک پایه بلند. به این صورت. خب این قسمت رو به همین شکل که ملاحظه میکنید تکمیل میکنم. دیگه زنجیره نمیزنم، پایه ها رو رها میکنم، توی فضای بین دو تا دسته یک پایه بلند میبافم به این صورت. خب ببینید این قسمت رو که بافتم، بله میام اینجا روی زنجیره سوم شروع رج یک پایه بست میزنم. ببینید شکل کار رو. به این صورت این مرکز کار ما اینجا بسته شد. من اینجا دیگه نخ رو کاتش میکنم، گره نمیزنم که کارمون تمیزتر در بیاد. خب به این صورت. و نخ اضافه رو میام میبرم پشت بافت، لابلا اون رو میچرخونم. میتونید درون سوزن کنید یا با قلاب نازکتر اون رو پنهون کنیم. در واقع به این صورت ادامه میدم اون رو. میتونیم یه 2 تا گره هم بزنیم که کار محکم و فیکس بشه. خب بهش کار به رو میاد. ببینید دوستان این قسمت بافتمون هست که به اتمام رسید. خب برای بافت حاشیه دور کارمون میایم از گوشه یکی از موتیفا، فرقی نمیکنه، میایم نخ رو وصلش میکنیم و 3 تا زنجیره میزنیم. در ادامه توی همون فضای گوشه میایم پایه بلند میبافیم. 1 2 و 3 که رو هم میشه 4 پایه بلند. خب در فضای بدون اینکه زنجیره بزنم، در فضای تک زنجیره‌ای میام یک پایه کوتاه میبافم و 3 زنجیره میزنم. همونجا 3 پایه بلند میبافم. 1 2 و 3. من اینجا اشتباها گفتم به عنوان پایه بلند، ولی اون پایه بلند نیستش. به این صورت در ادامه میام بدون زنجیره فضای بعدی باز یک پایه کوتاه میبافم، 3 زنجیره میزنم، همونجا 3 پایه بلند میبافم. تو فضای زنجیره همین گوشه همین موتیف میام یک پایه کوتاه میبافم و 2 زنجیره میزنم. در ادامه بافت ببینید شکل بافت به این صورت است. حالا میام روی موتیف بعدی توی فضای زنجیره گوشهش، همین گوشه اول، یک پایه کوتاه میبافم و 3 زنجیره. همونجا میام 3 تا پایه بلند میبافم و این الگو رو تکرار میکنم. فضای بعدی یک کوتاه، 3 زنجیره، همونجا 3 پایه بلند. فضای بعد یک پایه کوتاه، 3 زنجیره، همونجا 3 پایه بلند. به گوشه بافت که رسیدم تکرار میکنم. یک پایه کوتاه، 3 زنجیره، همونجا 3 پایه بلند میبافم. فضای بعد یک کوتاه، 3 زنجیره و به همین صورت این الگو رو ادامه میدم. ببینید شکل بافتمون رو. به این ترتیب این قسمت رو کاملش میکنم. توی همین فضا 3 زنجیره، همونجا
3 پایه بلند، فضای بعد 1 پایه کوتاه، 3 زنجیره همونجا 3 پایه بلند، به این صورت توی گوشه این موتیف 1 پایه کوتاه، 2 زنجیره میام روی موتیف بعدی. حالا توی گوشه تکرار میکنم 1 پایه کوتاه، 3 زنجیره همونجا 3 پایه بلند و روی 7 گوشه این الگو در واقع تکرار هست دوستان. فضای بعد 1 کوتاه، 3 زنجیره تکرار. من خواستم این قسمت یک پر کارمون که کامل شده است رو بهتون نشون بدم. به این شکل هست بافتمون. خب دور تا دور بافتمون این الگو رو کامل میکنیم. به آخر رج که رسیدیم، دسته آخر رو بافتیم، میایم روی اولین پایه‌ای که بافته بودیم توی ابتدای رج نخ رو گرفتیم و در واقع روی زنجیره اول 1 پایه بست میزنیم. اینجا 1 زنجیره میزنم و دیگه نخ رو کاتش میکنم و میبریم پشت بافت. همونطور که بارها گفتم با سوزن هم میتونید این کار رو انجام بدید و تمیزکاریش رو انجام میدیم و به این ترتیب خیلی راحت و آسون با استفاده از موتیف گرنی که یه خورده متفاوت بافتیمون رو در واقع چیدمانش رو به این شکل کار رو به پایان رسوندیم. خب عزیزان، این هم از پایان آموزش این رومیزی بسیار زیبای 7 پر که با استفاده از موتیف گرنی بافته شد. خیلی سریع و راحت و بسیار زیبا میتونید اون رو ببافید. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید. امیدوارم شما رو همچنان در ویدیوهای بعدی هم ببینم. تا یه آموزش دیگه، خدا نگهدارتون.